نافذتر و دلنشینتر است. این غزل نمونه بارزی است از سبک ساده و بی پیرایه و عاشقانه خواجه شیراز. گفتم غم تو دارم، گفتم غم تو دارم، گفتا گفتا غمت سراید. گفتم که ماه من شو، گفتا اگر براید. گفتم ز مهر ورزان رسم وفا بیاموز، گفتم ز مهر ورزان رسم وفا بیاموز. گفتا گفتا ز ماه رویان این کار کمتر آید. گفتم که بر خیالت راه نظر ببندم، گفتا که شب رو است او از راه دیگر آید. گفتم که بوی زلفت گمراه عالمم کرد، گفتا اگر بدانی هم اوت رهبر آید. گفتم خوشا هوایی که از باغ عشق خیزد، گفتا خنک نسیمی که از کوی دلبر آید. گفتم دل رحیمت، گفتم دل رحیمت کی عزم صلح دارد؟ گفتا مگوی با کس تا وقت آن در آید. گفتم که نوش لعلت ما را به آرزو کشت، گفتا تو بندگی کن کو بنده پرور آید. گفتم زمان عشرت دیدی که چون سر آمد، گفتم زمان عشرت دیدی که چون سر آمد. گفتا خموش حافظ، گفتا خموش حافظ که این قصه هم سر آید. خب فکر میکنم که در اینجا صحبت رو کنار میذاریم. خیلی ممنونم.
که صحبت حافظ رو تمام بکنیم و بعد با موسیقی خانم ماندانا و آقای ابراهیمی و همه دیگه مشغول خواهیم شد. ولی حافظ به هر حال حق تقدم داره به همه چیز. ستاره‌ای بدرخشید و ماه مجلس شد. دل رمیده ما را انیس و مونس شد. من نمیدانم این مطلع غزل را حافظ برای چه کسی سروده است، ولی این را میدانم که در مورد خودش بیش از هر کسی دیگری مصداق دارد. حافظ ستاره‌ای است تابناک که در قرن 8 هجری قمری معادل قرن 14 میلادی در بیکران سپهر فرهنگ و ادبیات ایران درخشید و ماه مجلس هر خانه و کاشانه ای در درون مرزهای سرزمین پهناور و ادب پرور ایران گرد. روی تاخچه‌ای تقریبا در هر منزلی دیوان حافظی زینت بخش اتاق و آرام بخش دلهای ساکنین خانه بوده و هست و خواهد بود. ایشون جناب دکتر قزنفر مژده دادن که در افغانستان هم همینطوره، در همه جا حتی در دهاتش کور دهاتش یک دیوان حافظ روی تاخچه منزل مردم هست. شهرت و نفوذ کلام حافظ سپس به برون مرزهای ایران گسترده شد و علارغم اینکه خودش همون گونه که قبلا متذکر شدم تقریبا تمام مدت عمرش را در شیراز سپری کرد، به درون مرزهای هند رسید. پادشاه بنگال و دیگر فرهنگ دوستان هند شیفته نغمات آسمانی او شدند و پادشاه هند حتی کشتی مخصوصی را برای بردن او به هند به ایران فرستاد، لکن حافظ تن به رنج سفر نداد و با فرستادن یک غزل از سفر به هندوستان عذر خواست. دمی با غم به سر بردن جهان یک سر نمی ارزد، به می بفروش دلق ما از این خوشتر نمی ارزد. پس از آغاز نهضت رنسانس در اروپا و دستیابی فرهنگ دوستان اروپایی به ذخایر گوهربار ادبیات ایران، با ترجمه غزل‌های حافظ به زبان‌های آلمانی، فرانسوی و انگلیسی شهرت حافظ در اروپا گسترده شد. در سال 1772 میلادی یک مرد انگلیسی به نام سر ویلیام جونز که مدت‌ها در هندوستان به سر برده و با ادبیات شرقی خصوصاً زبان فارسی که در آن روزگاران زبان ادبی مردم هندوستان بود آشنایی به هم رسانده بود، کتابی به نام اشعار آسیایی مشتمل بر ترجمه برگزیده اشعار شعرهای مشرق زمین و من جمله ایران در لندن انتشار داد که با استقبال فراوان روبرو گردید و همین موفقیت غیر منتظره باعث شد که جونز به کار ترجمه گزیده از غزلیات حافظ به شعر انگلیسی اقدام کند و آن را در کتابی به نام نغمه پارسی انتشار داد. چاپ ترجمه اشعار حافظ سبب شد که اروپایان با شخصیت بزرگ و افکار بلند و مضامین بکر و دلنشین او آشنا شوند و به اهمیت و زیبایی اشعار سحرانگیزش پی ببرند. گوته، بزرگترین شاعر آلمانی که او را به حق یکی از ارکان چهارگانه شعر و ادب اروپا و همپایه شکسپیر، دانته و ویکتور هوگو می‌دانند، در سال 1814 میلادی با خواندن ترجمه غزلیات دیوان حافظ
که توسط جی فون هامر مترجم معروف اتریشی به زبان آلمانی انتشار یافت با اشعار حافظ آشنا شد. روح و فکر گوته با خواندن اشعار حافظ به کلی متحول و منقلب گشت و اشعار خواجه شیراز که به قول فردریک نیچه فیلسوف و شاعر بزرگ دیگر آلمانی اعجاز واقعی هنر بشری است، منبع الهام گوته در برای سرودن دیوان شرقی گوته گشت که خود این دیوان از جمله شاهکارهای بزرگ ادبی جهان به شمار می آید. حافظ برای گوته دنیای تازه، روحی تازه و شوق و حالی تازه به ارمغان آورد. او را با روح واقعی شرق، با جمال فلسفه و ذوق و حکمت ایران آشنا ساخت. شرابی سرمست کننده در پیمانه او ریخت که به قول خودش او را ناگهان با عطر آسمانی مشرق زمین و نسیم روح پرور ابدیت که از دشت‌ها و بیابان‌های ایران می‌وزید آشنا کرد. مرد خارق العاده‌ای را شناخت که شخصیت عجیبش او را سراپا محجوب و مسحور خویش ساخت. از ورای اشعار حافظ به عظمت روح لسان الغیب شیراز پی برد و چون خودش مثل حافظ جمال پرست و حقیقت دوست بود، بین طرز فکر و روحیات خودش با حافظ وجوه مشترک بسیار یافت و تا آخرین روز حیات به او عشق و ارادت می‌ورزید و او را همواره می‌ستود. گوته در قطعه‌ای به نام بی پایان در بخش حافظ نامه دیوان شرقی با حافظ چنین سخن می‌گوید: ای حافظ، سخن تو همچون ابدیت بزرگ است، زیرا آن را آغاز و انجامی نیست. کلام تو چون گنبد آسمان تنها به خود وابسته است و میان نیمه غزل تو با مطلع و مقطعش فرقی نمیتوان گذاشت، چه همه آن در حد جمال و کمال است. تو آن سرچشمه فیاض شعر و نشاطی که از آن هر لحظه موجی از پس موج دیگر بیرون میتراود. اگر هم دنیا به سر آید، آرزو دارم که تنها ای حافظ آسمان با تو و در کنار تو باشم و چون برادری در شادی و غمت شرکت کنم، همراه تو باده نوشم و چون تو عشق ورزم، زیرا این افتخار زندگی من و مایه حیات من است. انتشار دیوان شرقی گوته دنیای غرب را فریفته و ستایشگر حافظ نمود و شاعرای بزرگ دیگری چون لئون لولکر فرانسوی، فردریک نیچه آلمانی و فردریک یونگر آلمانی حافظ را استاد غزل سرایان جهان نامیدند. شهرت نبوغ و نفوذ حافظ در اطراف اکناف اروپا گسترده شد و در تاریخ ادبیات جهان جاودانیت یافت. غزلی از حافظ که گوته را سرمست از شراب عشق و جذبه شور ساخت و به نهانخانه راز و رمز عرفانیش کشاند توجه فرمایید. مژده وصل تو کو که از سر جان برخیزم، مژده وصل تو کو که از سر جان برخیزم، طایر قدسم و از دام جهان برخیزم. به ولای تو که گر بنده خیشم خانی، از سر خواجگی کون و مکان برخیزم. یارب از ابر هدایت برسان بارانی، پیشتر زن که چو گردی زمیان برخیزم. خیز و بالا بنما، خیز و بالا بنما ای بت شیرین حرکات، که از سر جان و جهان دست فشان برخیزم. تو مپندار که از خاک سر کوی تو من به جفای فلک و جور زمان برخیزم. گرچه پیرم تو شبی تنگ در آغوشم گیر،
تا سحرگه ز کنار تو جوان برخیزم. بر سر تربت من با می و مطرب بنشین، تا به بویت ز لحد رقص کنان برخیزم. روز مرگم نفسی مهلت دیدار بده، تا چو حافظ ز سر جان و جهان برخیزم. در خصوص فلسفه زندگی و اصل ناپایداری جهان، حافظ پیرو اندیشه خیام است و مشرب فلسفی او را پذیرفته و از او الهام گرفته است. برای روشن شدن این موضوع به این رباعی خیام توجه فرمایید که میگوید: ای دل تو به ادراک معما نرسی، در نکته زیرکان دانا نرسی. اینجا به می و جام بهشتی میساز، کنجا که بهشت است رسی یا نرسی. حافظ در این مقوله میفرماید: حدیث از مطرب و میگو و راز ده کمتر جوی، که کس نکشود و نکشاید به حکمت این معما. و در جای دیگری: چمن حکایت اردیبهشت میگوید، نه عاقل است که نسیه خرید و نقد بهشت. به غزلی بسیار زیبا از حافظ توجه فرمایید: یوسف گم گشته باز آید به کنعان غم مخور، کلبه احزان شود روزی گلستان غم مخور. بس به حال است، نه؟ این دل غم دیده حالش به شود دل بد مکن، وین سر شوریده باز آید به سامان غم مخور. دور گردون گر دو روزی بر مراد ما نبود، دایما یکسان نباشد کار دوران غم مخور. گر بهار عمر باشد باز بر تخت چمن، چتر گل در سر کشی ای مرغ خوشخوان غم مخور. ای دل از سیل فنا بنیاد هستی برکند، چون تو را نوح است کشتیبان ز طوفان غم مخور. هان مشو نومید چون واقف نی از سر غیب، باشد اندر پرده بازی های پنهان غم مخور. در بیابان گر ز شوق کعبه خواهی زد قدم، سرزنش ها گر کند خار مغیلان غم مخور. گرچه منزل بس خطرناک است، مقصد بس بعید، هیچ راهی نیست کان را نیست پایان غم مخور. حافظا در کنج فقر و خلوت شبهای تار، تا بود وردت دعا و درس قرآن غم مخور. حافظ مردی آزاده، نیکندیش، دلباخته عشق و حقیقت و معنویت. دیوان اشعار او آینه ایست منور و پربرکت از اشعه روحانیت. قلم روی ایست پروسعت و بی انتها از افکار و اندیشه های روحانی و در این حال مردمی، و چنان در برگیرنده و جامع است که تمام خوانندگان اشعار او به فراخور دانش و بینش خود می توانند از گلستان او گلی بچینند و آن را مظهر و بیانگر نیت و پرتوی منعکس از راز و رمز درون و نیازهای روحی خود بیابند. جامعیت و وسعت تخیل و اندیشه موجود در اشعار حافظ می تواند توجیه کننده معمای تفعول زدن به دیوان خواجه و اکثرا پاسخ مطلوب شنیدن از آن باشد. و بدین لحاظ است که از روستایی ساده دل گرفته تا ادبا و حکمای پژوهشگر و حافظ شناس، همه ریز خار خان گسترده افکار و اندیشه‌های او هستند. حافظ همزمان به هم دوره خواجوی کرمانی است. او ضمن داشتن احترام بسیار
برای استاد سخن سعدی از اشعار خواجوی کرمانی و کمال الدین اسماعیل اصفهانی نیز الهام گرفته و در این دو بیتی هم از سعدی و هم از خواجوی کرمانی یاد میکند. استاد سخن سعدی است نزد همه کس، اما دارد سخن حافظ طرز سخن خواجو. حافظ متوفا به سال 791 هجری است و از روزی که او را در خاک مصلای شیراز مدفون ساختند، روح بزرگ و اندیشه های تابناک و کلام زیبایش با روح و فکر مردم صاحب نظر عجین شد و جاودانیت یافت. حافظ رند، قلندر، خاکسار و باگذشته است. به دنیا از دیدگاه دیگری می‌نگرد. شناختی که او از خدا، مذاهب، عالم هستی و انسان دارد، غیر از تفکر افراد عادی، عامی، ظاهربین، کم عمق و مرتجع است. حافظ شاعری صوفی مسلک، ولی نه به من بمانند بسیاری از متصوفان که تنها به ظاهر آراسته صوفیگری روی آوردند. او یک صوفی دور از کبر و عجب و خودپسندی است و به آن دسته از صوفیان متظاهر تاخته و بر آنها چنین خورده میگیرد: صوفی نهاد دام و در حقه باز کرد، صوفی نهاد دام و در حقه باز کرد، بنیاد مکر با فلک حقه باز کرد. ای کبک خوش خرام که خوش میروی به ناز، قره مشو که گربه عابد نماز کرد. وصف حال بزرگ نه؟ این اشارت حافظ به عماد وقی خوب اتفاقا به عماد وقی کرمان این اشارت حافظ به عماد فقی کرمانی است که فقط به ظاهر خود را به صوفیگری آراسته، لکن باطن وجودش مملو از ریا و سالوس و دغل بود. مذهب حافظ مذهب عشق و الوهیت ازلی، ابدی و جهانی است. راز و رمز همه مذاهب را میشناسد و میداند و برای همه مذاهب، زرتشتی، میتراسیسم، بودایی، یهودی، مسیحی و اسلام، احترام و عزت قائل است. گواه این مطلب بیان خود اوست: ز دست شاهد نازک ازار عیسی دم، شراب نوش و رها کن حدیث عاد و ثمود. به باغ تازه کن آیین دین زرتشتی، کنون که لاله برافروخت آتش نمرود. بخواه جام صبوحی به یاد آصف عهد، وزیر ملک سلیمان عماد دین محمود. چو گل سوار شود بر هوا سلیمان وار، سحر که مرغ درآید به نغمه داود. خب بیشتر از این نمیخوام سرتون در بیارم، مطلب زیاده، ولی میذاریمش به این کار که این مقاله‌ای که شما خوندید یکی از 24 مقاله است که من در کتابم سیر و سفری در گلستان ادب پارسی از رودکی تا فروغ نوشتم. اگر بقیه مقاله رو میدید بخونید، به اضافه 23 شرح حال دیگه از 23 شاعر بزرگ ایران، همه به همین نحو و ترکیب و استایلی که ملاحظه کردید حافظ رو من تشریح کردم، میتوانید این کتاب رو بخرید و حالا یا خودتون بخونید یا به دیگران برای عید نوروز هدیه بدید. 3-4-5 جلدم بیشتر اینجا نمونده است و مژده بدم به شما که جلد دوم این کتاب هم از سنایی تا توللی چاپ شده و در ایران منتشر شده. داریم کوشش میکنیم که تا یکی دو سه هفته دیگه بیاد اینجا که انشاءالله در برنامه آینده در دسترس شما قرار خواهد گرفت. اگر میل دارید که سفارش بدید میتونید سفارش بدید، با پست براتون میرسن. در حال این پایان صحبت ماست امشب در مورد حافظ. امیدوارم زیاد اطاله کلام نکرده باشم و زیاد به شما سردرد نده باشم، ولی واقعا این مرد اونچنان بزرگ است که اگر تا صبح هم راجع بهش حرف بزنیم و از غزلهای زیبایش بخونیم باز هم کم گفتیم و کم. از جناب آقای مجید هیرسا که با اون آرشیوی ویولون بسیار زیباشون ما رو محظوظ میکنن، از خانم ماندانا خضرایی و از آقای محمد ابراهیمی تشکر میکنم برای برنامه موسیقی بسیار زیبایی که اجرا کردن و الان براتون بیشتر خواهند گفت. بفرمایید قربان.
رستوران ساقی در محلی زیبا، گرم و خانوادگی با مدیریت بهرام جعفری. رستوران ساقی همه روزه با بوفه رنگارنگ و غذاهای خوشمزه خود پذیرای شما عزیزان و میهمانانتان می باشد. صدای گرم و شنیدنی سیامک در ساقی به همراه موزیک معین. برای رزرو جا لطفاً با تلفن 998-0122 تماس بگیرید. رستوران ساقی واقع در ساوت بسکام جنب بازار نوروز. توجه تمام صاحبان سوپرمارکت ها، گل فروشی ها، لیکور استور ها و پمپ بنزین ها. یک فرصت بی نهایت استثنایی با برنامه جدید از طرف ایالت کالیفرنیا. ما مصرف برق شما را از 50-70% پایین می آوریم بدون اینکه شما حتی یک پنی بابت این مسئله از جیبتون بپردازید. البته این برنامه برای مدتی محدود است. بله، پول برق ماهیانه شما بین 50-70% کمتر می شود. برای اطلاعات بیشتر لطفاً با تلفن کد 925-518-3609 تماس حاصل فرمایید.